لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. خداوند دوست ندارد که کسی به گناه آشکارا دیگری را به بدیاد کند، مگر شخصی که با او ستم شده باشد، و خداوند شنوا و داناست. یا آن را پنهان کنید یا از بدیها گذشت نمایید، بیگمان خداوند عفو کننده تواناست. و می گویند ما به بعضی ایمان داریم و از برخی دیگر منکر هستیم، و می خواهند راهی را در وسط این دو راه بگیرند. ایشانند کافران واقعی، و ما برای کافران عذاب رسوا کننده آماده کردیم. والذین آمنوا بالله و رسله ولم يفرقوا بین احد منهم اولئک سوف یؤتیهم اجورهم و کان الله غفورا رحیما. و برای کسانی که به خداوند و پیامبران او ایمان دارند و در بین هیچ یک از پیامبران فرق نمی گذارند، خداوند به زودی پاداششان را می دهد. خداوند آمرزگار و مهربان است. یسألک اهل الكتاب ان تنزل علیهم کتابا من السماء فقد سألوا تو می خواهم تا برای ایشان کتابی از آسمان به یک بارگی فروداری. واقعا ایشان از موسی خواهان معجزه از این هم بزرگتر شده، گفتند خداوند را به گونه آشکار به ما بنمایان. پس ایشان را به سبب این ستمشان صاعقه گرفت. بعد از آن که برایشان معجزه های روشن آمده بود، گوساله را به خدایی گرفتند. با این هم از این گناه آنها را عفو کردیم و به موسی غلبه آشکاری دادیم. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. وبرای گرفتن عهدشان کوه طور را بر سرشان بالا کردیم، و باری به ایشان گفتیم به دروازه با فروتنی درایید، و باری دیگر به ایشان گفتیم در روز شنبه تجاوز نورزید، و از ایشان پیمان استوار و جدی گرفتیم. فبما نقضهم میثاقهم و کفرهم بآیات الله و قتلهم الانبیاء بغیر حق و قولهم بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلاً.
ایشان به سبب شکستن پیمان استوار خیش و انکار خیش از آیات خدا و کشتن پیامبران به ناحق و این گفته ایشان دلهای ما غلاف است، بلکه خداوند بر دلهایشان به سبب کفرشان مهر نهاد، از این رو جز عده کمی از ایشان ایمان نمی آورند. و بکفرهم و قولهم علی مریم بهتانا عظیما، و نیز به سبب کفرشان و تهمت بزرگی که بر مریم گفتند، و قولهم اینا قتلنا المسیح عیسی بن مریم رسول الله و ما قتلوه و ما صلبوه ولكن شبه لهم وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهِ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. و گفته ایشان که ما بدون شک مسیح پسر مریم پیامبر خدا را کشتیم، در حالی که ایشان هرگز او را نکشتند و نه هم او را به دار زدند، بلکه بر ایشان امر مشتبه شد و حقا کسانی که درباره او اختلاف ورزیده اند از آن در شکند که در زمینه هرگز علمی ندارند مگر پیروی گمان و به یقین او را نکشتند. بر رفعه الله الیه و کان الله عزیزا حکیما، بلکه خداوند او را به سوی خود بالا برد و خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت است. و این من اهل الكتاب الا لیؤمنن به قبل موته و یوم القیامت یکون علیهم شهیدا، و واکن از اهل کتاب هیچ کس نیست مگر اینکه به او پیش از مرگش ایمان می آورد و او در روز رستاخیز بر ایشان گواه می باشد. فبظلم من الذین هادوا حرمنا علیهم طیبات احلت لهم و بصدهم عن سبیل الله کثیرا، پس به سبب این همه ظلم یهودیان ما بر ایشان چیزهای پاکیزه را که به ایشان حلال گردانیده شده بود حرام ساختیم، و به سبب که ایشان تعداد بسیاری را از راه خدا منع می کردند. و اخذهم الربا و قد نهوا عنه و اکلهم اموال الناس بالباطل و اعتدنا للكافرین منهم عذابا الیما، و به سبب سودخواری ایشان در حالی که از آن منع شده بودند و به سبب این که ایشان مال مردم را به ناحق می خوردن، ما برای آن عده ایشان که کافر شدند عذاب دردناک را آماده ساختیم. لیکن الراسخون فی العلم منهم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. مگر کسانی از ایشان که از علم استوار برخوردارند و مؤمنان به آنچه به تو فرستاده شده و آنچه پیش از تو فرستاده شده بود ایمان دارند و آنهایی که نماز را به تمام و کمال ادا می کنند و زکات را می پردازند و به خدا و روز آخرت ایمان دارند، به ایشان به زودی پاداش بزرگ می دهیم. وآتينا
داود زبورا. اکا که ما به سوی تو وحی فرستادیم، طوری که به سوی نوح و پیامبرانی بعد از او وحی فرستادیم و به سوی ابراهیم، اسحاق، یعقوب و اولاده وی و به عیسی، ایوب، یونس، هارون و سلیمان وحی فرستادیم و به داود زبور را دادیم. و رسولا قد قصصناهم علیک من قبل و رسولا لم نقصصهم علیک و کلم الله موسی تکلیما. پیامبرانی که پیش از این برای تو داستانشان را گفتیم و پیامبرانی که داستانشان را به تو نگفتیم و خداوند با موسی سخن زد. رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی الله حجت بعد الرسل و کان الله عزیزا حکیما. پیامبرانی هم مژدگانی دهنده هم بیم دهنده تا برای مردم بعد از ارسال پیامبران دلیل بر خداوند نباشد و خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت است. لیکن الله یشهد بما انزل الیک انزله بعلمه والملائکه یشهدون وکفی بالله شهیدا. مگر خداوند گواهی می دهد بر اینکه آنچه را به سوی تو فرو فرستاده آن را به علم خود نازل کرده است و فرشتگان نیز گواهی می دهند و خداوند برای گواهی بسنده است. این الذین کفروا و صدوا عن سبیل الله قد ضلوا ضلالا بعیدا. حقا آنهایی که کافر شدند و مردم را از راه خدا باز داشتند بدون شک به گمراهی دور و درازی گرفتار شدند. این الذین کفروا و ظلموا لم یکن الله لیغفر لهم ولا لیهدیهم طریقا. واقعا آنهایی که کافر شدند و ستم نمودند هرگز خداوند آنها را نمی آمرزد و نه هم ایشان را بر راه هدایت می کند. إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. مگر به راه دوزخ که در آنجا برای همیشه به سر میبرند و این کار برای خداوند آسان است. يا وكان الله عليما حكيما. ای مردم، بیگمان پیامبر برای شما براستی از جانب پروردگار شما آمده است، پس به او ایمان بیاورید، این کار برای شما خیر است. اما اگر کافر شوید، پس بیگمان آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست و خداوند دانا و با حکمت است. یا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض
وكفى بالله وكيلا. ای اهل کتاب، در دین خود غلو یعنی افراط مکنید و در شان خدا جز حق چیزی دیگر مگویید. واقعیت امر این است که مسیح پسر مریم پیامبر خدا و کلمه اوست که او را به مریم القا کرده و روح است از او. پس به خداوند و پیامبران او ایمان آرید و مگویید که خدا سه است. از این خودداری کنید، به خیر شماست. بیگمان خداوند خدای یکتاست، پاک است از این که او را فرزندی باشد. هر آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست و خداوند در کار سازی بسنده است. لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا لله ولا الملائکه المقربون و من یستنکف عن عبادته و یستکبر فسیحشرهم الیه جمیعا. عیسی از اینکه بنده خدا باشد سرپیچی نداشت و نه هم فرشتگان مقرب از این سرپیچی دارند. و هر کی از بندگی خدا سرپیچی کند و سرکشی نماید، پس خداوند همه ایشان را به زودی به سوی خود جمع می کند. کسانی که ایمان آوردند و اعمال نیکو انجام دادند، پس خداوند مزدشان را کامل می دهد و به ایشان از فضل خود می افزاید. اما کسانی که سرپیچی کردند و سرکشی ورزیدند، پس خداوند ایشان را به عذاب دردناک مجازات می کند و جز خدا برای خود حامی و مددگاری نمی آورد. تحقیق به شما حجتی از جانب پروردگار شما آمده است و به سوی شما روشنایی آشکاری را فرستادیم. آنانی که به خداوند ایمان آوردند و به کتاب او چنگ زدند، به زودی خداوند ایشان را مشمول مرحمتی از جانب خیش و مهربانی می سازد و ایشان را به سوی خود برای راست هدایت می کند. یستفتونک قل الله یفتیکم فی الکلاله این امرؤ هلک لیس له ولد وله اخت فلها نصف ما وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ أَن تَضِلُّوا وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. از تو فتوا می خواهم. بگوی خداوند به شما درباره کلالت چنین حکم می کند: اگر مردی بیمیرد و از خود فرزند باقی نگذارد و صرف از او خواهری بماند، برای او نیمه میراث است و او یعنی برادر از خواهر خیش ارث میبرد، اگر از آن یعنی خواهر فرزندی نمانده باشد. اگر دو خواهر باشند، ایشان دو ثلث میراث را مشترک میگیرند.
اگر برادران و خواهران باشند، مرد دو برابر حصه زن را میگیرد و بدین ترتیب خداوند به شما احکام میراث را روشن میسازد تا گمراه نشوید و خداوند به همه چیزها داناست. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند به اندازه مهربان نهایت باره. یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لكم بهیمة الانعام الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید و ان الله يحكم ما يريد. برای شما گوشت تمام حیوانات چهار پا حلال گردانیده شده است، مگر آنچه با شما خوانده می شود. اما هنگامی که در حرم یا در لباس احرام هستید، شکار حیوانات بر شما حرام است. به تحقیق که خداوند آنچه بخواهد حکم می کند. یا شایر خدا به حرمتی مکنید و نه هم به ماه حرام، نه به هدی و نه هم به حیوانات دارای قلاده و نه هم به آنهایی که قصد بیت الحرام کرده اند تا فضل و خوشنودی پروردگار خود را بجویند. و هنگامی که از حرم و لباس احرام بیرون شدید، شکار کرده می توانید. دشمنی گروهی که شما را از مسجد الحرام باز داشته اند شما را بر آن ندارد که تجاوز کنید و در نیکوکاری و پرهیزگاری یکدیگر را کمک کنید و در گناه و ظلم کمک ننمایید. از خدا بترسید و تحقیق که خداوند سخت عذاب کننده است. حرمت علیکم المیتة و الدم و لحم الخنزیر و ما اهل لغیر الله به و المنخنقة و الموقوذة و المتردیة و النطیحة و ما اکل السبع الا ما ذکیتم و ما اکل السبع الا ما ذکیتم و ما ذبح على النصب و ان تستقسموا بالازلام ذلكم فسق اليوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوهم و اخشون اليوم اکملت لكم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لكم الاسلام دینا فمن اضطر فی مخمصة غیر متجانف لإثم فإن الله غفور رحیم. بر شما گوشت حیوان خود مرده، خون، گوشت خوک و آنچه را در وقت ذبح نام غیر خدا بر آن گرفته شود و آنچه به اثر خفه کردن مرده باشد یا به اثر ضربه شدید یا به اثر سرنگون شدن از جای بلند کشته شده باشد یا به اثر شاخ زدن حیوان دیگر مرده باشد و آنچه را حیوان درنده خورده باشد حرام گردانیده شده است، مگر آنکه آن را ذبح کرده باشید و نیز آنچه بر سنگ های نصب شده برای قربانی بتان ذبح کرده می شود.
و آنچه را به وسیله تیرهای بخت آزمایی تقسیم می کنید. هر یک از این اعمال فسق است. امروز کافران از بازگشت شما از دین شما مایوس شدند. لذا از ایشان مترسید و از من بترسید. امروز برای شما دین شما را کامل نمودم و نعمت خود را بر شما تمام کردم و اسلام را برای شما به حیث دین برگزیدم. اما اگر به اثر گرسنگی شدید ناچار شدید، در حالی که تمایل به انجام گناه نداشته باشید، پس خداوند بدون شک آمرزگار و مهربان است. یسألونک ماذا احل لهم قل احل لكم الطیبات و ما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما امسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله ان از تو می پرسند برایشان چی چیز حلال شده است؟ بگو برای شما هر چیز خوب و پاکیزه حلال شده است و آنچه را به حیوانات تربیه شده شکاری خدا مخته اید از آنچه خداوند به شما مخته است. پس هر چیزی را که آنها برای شما می گیرند بخورید و نام خدا را بر آن یاد کنید و از خداوند بترسید. به تحقیق که خداوند در حساب گرفتن صحیح است. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. امروز همه چیزهای خوب و پاکیزه برای شما حلال شد و طعام اهل کتاب برای شما حلال است و طعام شما برای ایشان حلال است. نکاح زنان پاکدامن مسلمان و زنان پاکدامن اهل کتاب پیشین برای شما حلال است، در صورتی که با ایشان مهر مقرره ایشان را بدهید. پاکدامن باشید، مرتکب فحشا نشوید و به صورت پنهانی رابطه نامشروع جنسی برقرار ننمایید و کسی که از چیزهایی که باید به آن ایمان آورده شود منکر گردد، بیگمان عمل او حبطه گردیده است و در آخرت از زیانکاران است. یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم و ایدیکم الى المرافق و امسحوا برؤوسكم و ارجلكم الى الكعبین و این فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. أي مؤمنون وقتك براي نماز أو مدقيم يريد
روها و دستهای خود را تا آرنجی ها بشویید. سر خود را مسح کنید و پاهای خود را تا شتالنگ ها بشویید. اگر جنوب باشید خود را خوب پاک کنید، یعنی غسل کنید. اما اگر مریض یا به سفر باشید یا کسی از شما از قضای حاجت بیاید یا به زنان نزدیک شده باشید و آب نیابید، پس قصد خاک پاک کنید، یعنی تیمم نمایید و با آن روحها و دستهای خود را مسح کنید. خداوند نمی خواهد به شما حرج عائد کند، بلکه می خواهد تا شما را پاک گرداند و نعمت خود را به شما کامل گرداند تا باشد که سپاس گذار شوید. شما را به آن متعهد ساخته است، آنگاه که گفتید شنیدیم و فرمان بردیم. از خدا بترسید، حقا که خداوند به درون سینه ها آگاه است. یا ایها الذین آمنوا کونوا قوامین لله شهداء بالقسط ولا شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أي مؤمنون در راه خدا استوار باشید، به عدالت گواهی دهید. دشمنی دیگران شما را بر آن ندارد که از عدالت عدول ورزید. عدالت ورزید، این به پرهیزگاری نزدیکتر است. از خدا بترسید، حقا که خداوند به آنچه می کنید آگاه است. وعد الله الذین آمنوا و عملوا الصالحات لهم مغفرت و اجر عظیم. خداوند به کسانی که ایمان آوردن و عملی نیکو کردن وعده کرده است که برایشان آمرزش است و مزد بزرگ. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. آنانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند همین هایند اهل دوزخ. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم خیش بیاداری. هنگامی که مردم خواستند تا به شما دست رازی کنند، ولی خداوند دست ایشان را از شما باز داشت. از خدا بترسید و باید مسلمانان بر خداوند توکل ورزند. ولقد اخذ الله میثاق بنی اسرائیل و بعثنا منهم اثنی عشر نقیبا و قال الله این لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم فقد ضل سواء السبيل. بگمان خداوند از بنی اسرائیل عهد گرفت و از ایشان 12 وکیل برگزیدیم
و خداوند گفت من با شمایم، اگر نماز را برپا دارید، زکات بپردازید، با پیامبرانم ایمان آرید، ایشان را یاری نمایید و به خدا قرض حسنه بدهید، بدون شک من از شما گناهان شما را می زدایم و شما را به باغهای داخل می گردانم که در زیر درختان آن جویبارها جاریست. اما اگر کسی از شما بعد از این کافر شد، پس براستی که راه راست را گم کرده است. فبما نقضهم میثاقهم لعناهم و جعلنا قلوبهم قاسیه یحرفون الکلم عن مواضعه و نسوا حظا مما ذکروا به و لا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. بسبب پیمان شکنیشان بر ایشان لعنت کردیم و دلهایشان را سخت گردانیدیم. ایشان کلمه ها را از جاهای درست آنها تحریف کرده و بهرمندی از آنچه را به ایشان گوش زد شده بود فراموش کردند. و تو همیشه بر خیانت تازه از ایشان آگاه میشی، مگر ایده از ایشان که خیانت نمی کنند. پس ایشان را عفا کن و از اعمال ناشایسته ایشان درگذر، حقا که خداوند نیکوکاران را دوست می دارد. و من الذین قالوا اینا نصارا اخذنا میثاقهم فنسوا حظا مما ذکروا به فأغرینا بینهم العداوة والبغضاء الى یوم القیامة و سوف ینبئهم الله. و از کسانی که خود را نصارا می خوانند پیمانشان را گرفتیم، اما ایشان بهرمندی از آنچه را به ایشان گوش زد شده بود فراموش کردند. سپس در میانشان تا روز قیامت دشمنی و بغض را برانگیختیم و به زودی خداوند ایشان را از نتیجه آنچه می کردند آگاه می سازد. یا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. ای اهل کتاب، بدون شک به شما پیامبر ما آمده است و شما بسیار چیزهایی را که از کتاب پنهان می کردید بیان می کند و از بسا تقصیرات شما در می گذرد. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. برای شما بیگمان از نزد خداوند نور و کتاب واضح آمده است. یهدی به الله من اتبع رضوانه سبل السلام و یخرجهم من الظلمات الى النور باذنه و یهدیهم مستقیم. به وسیله آن کتاب خداوند همه کسانی را که در جستجوی رضای اویند به راه های آرامش و سلامتی هدایت می کند و ایشان را به اراده خود از تاریکی ها به سوی روشنی بیرون می آورد و به راه راست هدایتشان می کند. لقد کفر الذین قالوا قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. و
واقعا کافر شدند کسانی که گفتند خداوند همانا عیسی پسر مریم است. بگو اگر خدا بخواهد عیسی پسر مریم و مادرش و هر آنچه را در روی زمین است همه را هلاک کند، پس چی کسی میتواند کوچکترین مانعی را در برابر خدا به میان آورد؟ پادشاهی آسمان ها و زمین و هر آنچه در میان آنهاست از آن خداست. خداوند هر آنچه را بخواهد می آفریند و خداوند بر هر چیز تواناست. و قالت اليهود و النصارى نحن ابناء الله و احباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يهود ونصارى گفتند ما پسران خدا و دوستان او باشیم. بگو پس چرا خداوند شما را در برابر گناهان شما عذاب می کند؟ بلکه شما انسانی هستید از آنچه خداوند آفریده است. هر کی را بخواهد می آمرزد و هر کی را بخواهد عذاب می کند. پادشاهی آسمان ها، زمین و هر آنچه در میان آنها است از آن خداست و به سوی اوست بازگشت. یا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. ای اهل کتاب، پیامبر ما به سوی شما آمد تا در هنگام فترت پیامبران حقایق را بیان کند، تا نگویید برای ما مژده دهنده و بیم دهنده نیامده است. بنابراین اینک برای شما واقعا مژده دهنده و بیم دهنده آمد. خداوند بر همه چیز تواناست. و اذ قال موسی لقومه یا قوم اذكروا نعمت الله علیکم اذ جعل فیکم انبیاء و جعلكم ملوكا و آتاكم ما لم يؤت احدا من العالمین. و بیادارید وقتی را که موسی و قوم خیش گفت ای قوم من نعمت خدا را بر خود بیاد آورید، چون در میان شما پیامبرانی گماشت و هر کدام شما را پادشاه یعنی صاحب اختیار گردانید و برای شما چیزهایی را داد که بر هیچ کسی دیگر از جهانیان نداده بود. یا قوم ادخلوا الارض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين. ای قوم من، به سرزمین مقدسی که خداوند برای شما اختصاص داده است داخل شوید و به عقب خیش باز مگردید که زیان من میشه. قالوا یا موسی این فیها قوما جبارین و اینا لن ندخلها حتى یخرجوا منها فإن یخرجوا منها فإن گفتند ای موسی در آن سرزمین مردم بسیار سرکشند و ما هرگز در آن داخل نمی شویم تا ایشان از آن بیرون آیند. اگر ایشان از آنجا بیرون شوند بیگمان ما داخل شونده ای. قال رجلان من الذین یخافون انعم الله علیهم ادخلوا علیهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. در این میان
آن دو نفر از کسانی که از خدا ترسیدند و خداوند بر ایشان نعمت خود را ارزانی کرده بود گفتند بر ایشان از دروازه شهر داخل شوید و چون به آن داخل شدید یقینا شما پیروز هستید. و علی الله فتوکلوا اگر ایمان دارید. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. گفتند ای موسى که آنها در آنجا باشند ما هرگز در آنجا داخل نمی شویم. برو تو و پروردگارت بجنگی، ما در اینجا نشسته ایم انتظار می کشیم. قال رب اینی لا املك الا نفسی و اخی ففرق بیننا و بین القوم الفاسقین. موسی گفت ای پروردگار، من تنها اختیار خود و برادر خود را دارم، پس تو میان من و این مردم عصیانگر جدایی بیفکن. قال فإنها محرمة عليهم أربعين سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. خداوند گفت پس آن سرزمین تا 40 سال بر ایشان حرام کرده شده است که در روی زمین سرگردان می شوند، پس تو بر این مردم سرکش اندوهگین مباش. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. به ایشان داستان دو پسر آدم را به حق بخوان. انگامی که هر یک از این دو تن قربانی را به خداوند تقدیم کردند، پس قربانی یکی از ایشان پذیرفته شد و از آن دیگر پذیرفته نشد. دومی گفت براستی تو را میکشم، و ای گفت بیشک خداوند قربانی را از پرهیزگاران میپذیرد. لئن بسطت الی یدک لتقتلنی إني أخاف الله رب العالمين. اگر تو برای کشتن من دست خود را دراز کنی، من دست خود را به سوی تو برای کشتن دراز نمی کنم، به تحقیق که من از خداوند پروردگار عالمیان می ترسم. تو هم گناه مرا و هم گناه خود را به دوش خود بکشی و به این ترتیب از اهل آتش گردی و این از جزای ستمگاران. فطوعت له نفسه قتل اخیه فقتله فاصبح من الخاسرین. نفس خودخواه او وی را به قتل برادرش رام ساخت، پس او را